به نام خدا. موضوعی که امروز قراره در خدمتتون باشیم در مورد طراحی مسیر پژوهشیه. من دکتر آوید معبودی هستم. حقیقتش یکم دیر به من اطلاع دادن بچه‌ها برای این کارگاه و یک نکته مثبتی که داشتش این بودش که به من سرفصل دادن و دقیقاً گفتن که چی میخوان و این باعث شد که من به عنوان یک نمونه اولیه به عنوان یک پروپوزال برای شما بذارم. نگاه کنید سرفصل‌هایی که اینجا داریم و پیامی که آقای عابدی برای من گذاشتن رو هم اینجا گذاشتم و برای تهیه این پروپوزال برمیگشتم ببینم چی از من میخواین و من برای پاسخگویی به اون سوالات برم و یه جستجوی رو انجام بدم. این میشه تقریبا گفت یک شکل اولیه تهیه پروپوزال. اول از همه می‌خواستم یه تبریک بهتون بگم که توی دوران تعطیلاتتون، وقت استراحتتون، توی این دورانی که بالاخره خبرهای بد زیاد شنیده میشه، ممکن انگیزه های کم کم بشه، با انگیزه اومدین و دارین امروز برای خودتون تلاش میکنین، قدم برمیدارین که تو این راه بتونین موفق باشین. و یه خوش آمدگویی میگم به این وادی پژوهش، یعنی با شروع مطمئنم خیلیاتون کارهای پژوهشی رو شروع کردین یا بعضیاتون اولین بار دارین تو این کارگاه ها شرکت میکنین یا همراه با این کارگاه ها دارین کار تحقیقاتی رو شروع میکنین. یه خوش آمدگویی میگم که قدم گذاشتین تو این مسیر پرفراز و نشیب و زیبایی هستش و مطمئنا لذت خواهیم برد. و یه یادآوری، شما بهتر از من میدونین که ارزش دانش هیچ وقت از بین نمیره. ممکنه الان یه مقداری کمرنگ شده باشه به دلایل مختلف و در جغرافیاهای مختلف. شما ممکنه تو یه جغرافیا همون علم و همون دانش رو وقتی عرضه می‌کنی مثل یک جواهر نشون بده و در یک جغرافیای دیگه و یا در یک مقطع زمانی دیگه به نظر مثل یک طلای آب شده بیاد و یا حتی در یک جغرافیا به صورت یک طلای مچاله، این کسی اصلا بهش توجه نکنه، ولی اون کسی که قدر این رو میدونه میتونه اون رو ببینه و ارزشش همونه، چون اون طلا هستش. و اینو خواستم فقط بهتون یادآوری کنم. و قبل از شروع با یک شعری شروع کنم که زندگی زیباست، زندگی آتشکده دیرینه پابرجاست، گر بیفروزیش رقص شعله‌اش در هر کران پیداست، ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست. بازم میگم تبریک میگم به این حرکتتون و تلاشتون که یک در حقیقت تغییری رو میخواین ایجاد بکنید. برمیگردیم به سوال اولی که توی پوستر کارگاه شما دیدین. پژوهش چیست و چرا حیاتی است؟ وقتی شما سرچ بکنین تعریفی از پژوهش پیدا میکنین، یه تعریف خیلی ساده که میگه یه فرایند سیستماتیک جمع‌آوری، تحلیل، تفسیر اطلاعات به منظور پاسخگویی به سوالات خاص یا حل مسئله است. حالا هر کدوم از اینا رو میایم جدا جدا بررسی میکنیم. الان میخوام به این سوال یا مسئله بپردازم. این سوال چه وقت ایجاد میشه و در ما چه وقتی ایجاد شد؟ شاید برگردیم به دوران کودکی، اگر که بچهای کوچیک رو دیده باشیم، بچه‌ای که تازه دارن زبان اصلی خودشون، مادریشون رو یاد میگیرن، هی سوال میکنن این چیه؟ این چرا به وجود اومد؟ با این چیکار میکنیم؟ اسمش چیه؟ خب این باعث میشه که اون یاد بگیره. یعنی وقتی که یه سوالی پیش اومد میپرسه و باعث میشه که یادگیری، پروسه یادگیری شکل بگیره. و اگه اون سوال نباشه و نپرسه و مواجهه نشه، خب هرگز حتی زبان مادری خودش رو هم به خوبی یاد نخواهد گرفت. یا توی مدرسه، حالا شاید به دلایل مختلف فرهنگی سوالاتی که مطرح میشد شاید بچه‌ها خیلی خوب نمیپرسن یا فکر می‌کنن من الان این سوالو بپرسم نکنه دوست من فکر بکنه که چه سوال مسخره‌ای هستش یا من آدم باهوشی نیستم، یا نکنه معلم من فکر بکنه که من مطلب متوجه نشدم، گیر میگیرم. ممکنه جلو این سوال‌ها به دلایل مختلف گرفته بشه، ولی برعکس ما اینجا اومدیم میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که اگر شما سوال دارین تو ذهنتون، این یه موهبتیه. یعنی چی؟ وقتی سوال هست شما باید به دنبال جوابش باشین. نمیخوام خیلی به صورت سیستماتیک فقط در مورد پژوهش‌های علمی صحبت بکنم. به طور کلی توی زندگی مثلا یه سوال خیلی ساده برای شما پیش میاد که نتیجهش براتون مهمه. مثلا من میخوام برای امتحان رزیدنتی آماده بشم، این خب یک سواله، چی کار باید بکنم؟ خب در جستجوی این خواهیم بود که یه سری داده جمع بکنید.
ولی چون یافته شما برای خودتونه و خیلی هم یافته نیست که بخوام به همه بست بدین، میتونین از سطح اول شواهد استفاده کنین. یعنی چیکار میکنین؟ پیش خودتون میگین که ببینم کی چند سال قبل رزیدنتی قبول شد، کی موفق بود تو این راه، پس برم به سمت اون اکسپرتی که تو این راه هستش. اینجا با هم یه هرمی رو میبینیم که خیلی مهم هستش توی کارهای تحقیقاتی. ما یه سلسله مراتب شواهد داریم که حتما توی پروپوزال نویسی تو عنوان به تفصیل با هم صحبت میکنیم که سطوحش به چه صورته، که اون باعث میشه شما وقتی که از این شواهد استفاده میکنید اون نتیجه‌ای که به دست میارین رو بهتر بتونین بست بدین. اینجا ممکن به خودمون، یعنی در یه جامعه خیلی کوچیک، در حدی که یک نظر اکسپرت میتونه به ما کمک کنه، یعنی میره سطح اول شواهد، پس این هم یک پژوهش محسوب میشه. پس پژوهش یک چیز فراگیره که ما روزانه باهاش در ارتباط هستیم. چه کار میکنه؟ یعنی برای اینکه به اون نتیجه برسیم باید چه کار بکنیم؟ باید مشاهدهمون دقیق‌تر بکنیم. آیا تو زندگی چیزی مهمتر از جستجوی حقیقت و نور هست؟ نه. باعث میشه که ما یه تکافویی داشته باشیم، زندگی از حالت ایستایی خارج بشه، باعث میشه که تغییر رو بتونیم تو خودمون ایجاد بکنیم. ضرب المثلی هست که میگه آب راکت میگندد، مرد راکت زودتر. ممکنه دوستاتون بگیم بابا برای چی میرین دنبال این کارا، مخصوصا تو بچهای دندون پزشکی که حالا از ترمایی که 1 سال مونده فارغ التحصیل بشن تو درمانگاه‌ها میتونن کار بکنن. میگم بابا پژوهش که نون نیست، بی خود چرا وقتتون رو تلف میکنین؟ به جای اینکه وقت بذارین صبح زود برین کلاس یا برین موضوع انتخاب بکنین و بیان برین کارتون رو بکنین، هم تجربه پیدا میکنین. ولی این تو ذهنتون باشه بچه‌ها، یعنی یک کارگاه پژوهشی قراره یک تغییر نگرش در کل زندگی شما ایجاد بکنه. شما دارین روش رو یاد میگیرین، روش این که تو کار عملیتون هم همینجوری باشین، کامل براتون وقتی برخورد پیدا میکنیم با مسئله و سوال که میگیم اول اون پژوهش ما هست، بریم دنبال جواب، بریم به صورت سیستماتیک به جمع‌آوری داده‌ها و یک نتیجه رو بتونیم حاصل بکنیم. چرا؟ چون ذهن ما مثل جسم ما نیاز به یک غذا داره، نیاز به تامین داره، نیاز به ورزش داره. اون سوالی که مطرح میشه شما رو به جستجو برمی‌خوازه، یعنی شما باعث میشه که ذهنتون رو ورزش بدین، فکر بکنین که من حالا میخوام به این سوال برسم چیکار باید بکنم و نتیجهش همون غذای ذهن شما هست. چون نمیدونم دقیقا مخاطبین این کارگاه همه بچهای دندون پزشکی هستن یا بچهای علوم پزشکی هستن. به طور کلی بگم حالا ممکن ترم 1 باشین، ترم 2 باشین، ممکنه که ترمای بالاتر باشین، وارد کلینیک شده باشین. بگم من سوالی ندارم اصلا برای چی بیام پژوهش انجام بدم، اصلا ذهن من سوالی در این زمینه و حیطه کاری علمی نداره. چی کار باید بکنیم که سوال پیش بیاد؟ دقیقاً همون اتفاقی که برای بچه‌ها میفته. بچه‌های کوچیک اکسپوز میشن. یعنی شما تو 2-3 سال اول نمیبینین معمولاً بچه‌ها بتونن جمله بسازن، حرفی بزنن، چون دارن اطلاعات رو جمع‌آوری میکنن. اینجا ما باید همین کار کنیم، یعنی خودمون باید مواجهه بکنیم، مواجهه سازی و اکسپوژر. شما به عنوان کسی که تازه میخواد کارش رو شروع بکنه باید مقالات زیادی رو ببینیم، دفترچه‌های خلاصه مقالات رو ببینیم. خب قبلا دفترچه‌های خلاصه مقالات چاپ میشد و بودش ذخیره میشد تو کتابخونه، الان به صورت لینک هستش و دسترسیش اکثرا هست و دسترسی مقالات هم که وجود داره. اینجوری نشه که شما تو این اقیانوس علم غرق بشین و یه کمی گنگ باشه براتون. خب من چیکار کنم؟ این همه مقاله هست، این همه کنگره برگزار شد، اینجا قراره فقط ایمرژن اتفاق بیفته، مثل هر یادگیری دیگه که بهتون گفتم، مثل هر زبان آموزی، مثل زبان نه حالا مادری، زبان انگلیسی هم همین هست. میگن شما خودتون ایمرژ کنین، کارتون ببینین، فیلم انگلیسی ببینین، کتاب بخونین، آهنگ گوش کنین. قرار نیستش که یک روزه شما به نتیجه برسین، بلکه قراره که طبق اکسپوژری که برای شما اتفاق میفته کم کم اون اسپیکینگ شما را بیفته. قراره که اول جمع‌آوری اطلاعات باشه به صورت یک اقیانوس، یعنی همون حالتی که در علم در همه علوم وجود داره. اینجا دفترچه خلاصه مقالات گذاشتم، من خودم از قدیم داشتم
الان سایت ها به این صورت هست، اینا خیلی بهتون کمک میکنه. میتونه ورق بزنین ببینین چه موضوعاتی مطرح شده بود در سالهای قدیم، در سالهای جدیدتر، سال پیش که خیلی مورد توجه کنگره ها قرار گرفت. حالا چه کنگره مثلا دندان پزشکی و کنگره علوم پزشکی، مهم هست ببینید مخاطب شما چی میخواد و برین دنبال اون بگردین. قرار نیست که شما تو همون سرچ های اولیتون متوجه بشین که من چه موضوعی رو پیدا کنم، چه عنوانی، و یک سوال خیلی خوب رو بتونین پیدا کنین که بتونین استارت پژوهشتون رو بزنین. بلکه قرار شما دقیقاً باز اون مثال بچه رو میزنم، قراره که شما اکسپوز باشین و کمک بگیرین. سوالی که پیش اگر هم اومد بپرسین. قرار نیست اون سوالی که برای شما پیش اومد واقعاً بیارزه که برین به دنبال پژوهش پروپوزال رو بنویسین. نیاز به همراه دارین، نیاز به یک استاد دارین، نیاز به یک کسی که تجربه بیشتری داشته باشه تو این هیت شما رو کمک بکنه. من داشتم کلینیسیم با ذهن پویا. چرا؟ به خاطر اینکه ببینید شما ممکنه که در ارتباط باشین با یک دندان پزشکی که نه هیئت علمیه نه کار علمی میکنه، ولی میبینین خیلی فعاله. یعنی از زمانی که فارغ التحصیل شد نمیذاره که تو اون نقطه اولیه بمونه، چون علم داره هر سال تغییر میکنه. یعنی شما اگر همون علم از دوران فارغ التحصیلی خودتون رو بخواید داشته باشین، نمیتونین خدمات خوبی رو و خدمات بروزی رو برای مریضتون داشته باشین. وقتی در ارتباط با کسایی باشین که کلینیسیان های حالا قدیمی یا حتی چندین سال روی کار باشن و ذهنشون آماده این باشه که براشون سوال پیش بیاد، برای چی ترمیم آمالگام من ریخت، برای چی کامپوزیت من لیک داد، به جای اینکه برن بمونن روی اون نقص و مشکل، به دنبال سوال و بعد جستجوی اون پاسخ باشن، اینا به شما میتونن خیلی کمک بکنن. قبلا کمیته تحقیقات، یعنی دوره ما مال خیلی سال پیش، پمفلت های کوچیکی میزد، هر چند ماه چاپ میکرد اسامی و عناوین پیشنهادی اساتید بالینی و اساتید پایه بود. بچه‌هایی که فعال بودن چه توی علوم پزشکی، بچه‌های پرستاری، همه بچه‌های علوم پزشکی دانشگاه، موضوعات مرتبط باشون بود، عنوان بود، اسم استاد مربوطه هم بود. به طور مستقیم پیدا می‌کرد دانشجو ببینه با کدوم استاد راحت‌تر، واحدایی که گذرونده بود بالاخره یه آشنایی نسبی داشت و میرفت و باهاش عنوان رو میگرفت. یه سوال دیگه ای هم که بچه‌ها میگن، گفتم اینجا بنویسم براتون که من کار عملی برام مهمه، من که نمیخوام هیچ وقت پژوهشگر بشم، ولی چه باید پایان نامه بگیرم. اصلا استاد من وظیفه‌ش چیه؟ استاد من وظیفه‌ش اینه که از اول به بسم الله خودش انجام بده، عنوان رو بر من پیدا بکنه. یعنی قراره که چیکار بکنیم تو این پایان نامه. به نظر من پایان نامه در حقیقت یه موهبت هست برای اون بچه‌هایی که نمیخوان از کار پژوهشی، خیلی علاقه زیاد تو کار پژوهشی نداشتن، از زمانی که اومدن استارتی نزدن. این باعث میشه که اون ذهن پویایی ایجاد بشه و بعد اون مسیر سیستماتیک و حداقل برای یک راه، یک کار پژوهشی و علمی یاد بگیرن که فردا وقتی سوالی براشون پیدا بشه توی این هیته، توی کار عملیشون، بدونن چطور به صورت سیستماتیک بتونن به یه جواب نسبی برسن. و اگر قرار باشه که استاد همه کارها رو بکنه، یاد نداده و واقعا مسیری رو نرفته، مطمئنا برای اساتید شما سخت‌تر هستش که هی قدم به قدم به شما بگن نه اینجا رو تصحیح کن، تا اینکه بخوام خودشون اصلا این چیزی رو بنویسن. وقت کمتری میگیره تا اصلاح کارها و این رو باید به عنوان یه موهبت بدونین که ان بتونه توی سالهای آینده بهتون کمک کنه. باز برمیگردیم به اطلاعات، برای اینکه توی تعریف ما اومدیم یه فرآیند سیستماتیک جمع‌آوری اطلاعات رو گفتیم. اطلاعات چجوری باید جمع کنیم؟ مثلا مشاهده. ما به عنوان یک کسی که الان میخوایم استارت بزنیم به عنوان پژوهشگر، اول از همه با چشممون رو قوی بکنیم، دیدمون رو قوی کنیم نسبت به اطرافمون. حالا بخوایم پژوهشمون در چه حیطه‌ای باشه، در حیطه فلسفه باشه، در حیطه زندگی باشه، در حیطه کار عملیمون باشه. تو کار عملی همونطور که گفتم باید یک ذهن پویا و قوی و یک چشم قوی داشته باشه، مثل یک عکاس که شما اگه من کلاس‌های عکاسی رو شرکت کرده باشید، تو جلسات اول اصلا نمیاد تکنیک به شما بگن، یعنی نمیگن که شما بیان دوربین رو دست بگیرید این دوربین اجزاش چیه، فقط میان صحبت میکنن که شما به عنوان یک ذهن پویا، به عنوان یک شکارچی، شما شکارچی هستین. یعنی اون شکارچی دوربین نیست بلکه چشم شما، یعنی اول با چشم شما ببینه و بعد اون دوربین ثبت بکنه.
اینجا با مهارت‌هایی که میخواین یاد بگیرین میخواین خودتون رو عادت بدین که دید قوی تری داشته باشین، مثل یک شکارچی. فرایند سیستماتیک. میگن بچه‌ها میگن خب ما حالا موضوع پیدا کردیم، برای چی پروپوزال بنویسیم؟ خب بیا میریم و علاوقتکی به یه نتیجه میرسیم دیگه. نمیشه. شما میخواین یه سفر ساده برین برای اینکه بتونین از اون مسیر لذت ببرین، برای اینکه بتونین خوب به اون مسیر انتهایی برسین، برنامه‌ریزی می‌کنین. از چند ماه قبل هتل رو رزرو می‌کنین، هتل رو سرچ می‌کنین، می‌بینین که نظر بقیه چی بود در مورد اون هتل که رفتین، نکنه مواجه بشین با یک مسئله غیر منتظره‌ای، با یک امکاناتی که ندارین. مسیر رو می‌بینین از کدوم مسیر برین، مسیر هوایی برین، مسیر زمینی برین، اگر قرار زمینی برین از نویگیشن‌های مختلف موقعی که راه میافتین استفاده می‌کنین. پس یه نقشه می‌خواین. چطور یک کار پژوهشی که قرار یک جواب علمی به ما بده بدون پروپوزال امکان پذیر هستش؟ اولش میگم هر کاری اولش سخته و شاید طاقت فرسا به نظرتون بیاد و اضافه بگین چه کاریه، مثل پرونده پر کردن بخش پریوکی که براتون زجرآوره، میدونم خیلی سخته، ولی کن لازمه که اون مشاهده شما رو دقیق تر بکنه. و تحلیل داده ها که اصلا صحبت این کارگاه ما تا انتها نیست، که یک کار اصلی هست. اینجا شما میشین وکیل مدافع، مثل که رفتین تو دادگاه، ادله قوی باید داشته باشین، کاری که تو بحث مقاله و پایان نامه‌تون میکنین. شما باید سوار بر این اسب باشین و بگین آقای فلانی در کشور فلان اومد یه همچین نتیجه‌ای رو گرفت. اگر چنین نتیجه‌ای رو گرفت، من رفتم تو بحثش خوندم، من رفتم روش‌هاش رو دیدم، این کارو نکرد، با کار من متفاوت بود، اگر نتیجه من متفاوته به این دلیل که قوت یک مقاله شما همین قسمت بحثتونه، یعنی نشون میده که شما به عنوان یک پژوهشگر چجوری میتونی اون نتایجتون رو ارائه بدی. خیلی با هم صحبت کردیم که میگیم پژوهش داخل آزمایشگاه نیست، روزمرگی ماه، یعنی قراره که به اون مسائل حیاتی جواب بده. حالا وقتی سرچ بکنیم چیزای دیگری رو مطرح میکنه، قرار توسعه دانش رو بده. بله، من نتیجه من قرار قدم بعدی باشه برای پژوهشگر بعدی، قرار یک مسئله رو حل کنه، همونطور که تو تعریف دیدیم. به من یاد بده تصمیم گیری مبتنی بر شواهد داشته باشم. یعنی چی؟ یعنی اوییدنس بیس داشته باشم، یعنی فردا که دارم مثلا این پلنتمو میذارم بدونم تا زمانی که فارغ التحصیل شدم مثلا این پلنت‌های خودم بالا چه تغییراتی توشون این اتفاق افتاد. اگر الان مریضی که بعد 15 سال فالوآپ میکنم میبینم او 2 تا رزوه واکال من یه مقداری اکسپوز هست، نه ناراحت نشم یا نخوام چشممو ببندم، نه سوال برام پیش بیاد. من به عنوان کسی که ذهنمو خلاق کردم برم دنبال این چیکار میتونست بهم بکنم، برم پرونده رو در بیارم ببینم چیکار کرده بودم تو اون زمان و یه تصمیم گیری مبتنی بر شواهد داشته باشم که این نقطه امروز من با نقطه فردای من متفاوت باشه. باعث نوآوری میشه، آموزش و یادگیری میشه. ببخشید من این اسلایدر رو فرستادم، تمام نقطه ها رو برده انتها. پاورپوینت ها رو هم اصلا افکت و چیز خاصی ندادم و یعنی عملاً چون وقتم یک کمی کم بود فقط پاورپوینت ها تموم شد. باز معذرت میخوام که خیلی ساده هست و تو توسعه اجتماعی و اقتصادی واقعا میتونه پژوهش کمک بکنه. از من پرسیدن چرا حیاتی، من خیلی سعی کردم تو همون قسمت‌های اول بگم که تجربه‌های شخصیمو تو کلینیک بگم که اون مشاهده‌ای که به عنوان پژوهشگر به من نشون داد که چطور باید مشاهده کنم چقدر به من کمک کرد. چون دوستاتون خواستن که صحبت‌های امروزمون مبتنی بر تجربیات من باشه، من رفتم گشتم. من یه دفترچه‌ای داشتم که خب واقعا یکی از شانس‌های من بود که من میرفتم و فکر کنم 3 یا 4 بودم ابزرور توی کلینیک، توی مطب یکی از اساتیدمون که من از همون اول واقعا پریو رو دوست داشتم و دفترچه رو دیدم تیکه به تیکه نوشته شده، هر چیزی که گفته میشد، هر چیزی که مریض گفته میشد. شادوینگی که شما تو یادگیری الان خیلی رایج هست، میبینین که حتی مثلا وقتی جایی شما میخواین رزومتون رو بفرستین، وجود یک شادو چقدر میتونه به عنوان یه پوان مثبت باشه. کاری که ما میکردیم و خب حالا اسمش هم نمیدونستیم، تو همه یادگیری ها الان مطرح هست. شما میبینید تو یادگیری زبان چقدر مسئله شادوینگ مطرح هست که شما آروم با اون کسی که داره اسپیکینگش رو انجام میده شما
این اون سعی کنین بگین، قطع کنین، صداش رو دوباره بگین و این به شما چقدر کمک میکنه. و این دفترچه رو خواستم بذارم براتون که ببینین مشاهده ایجاد سوال میکنه. برمیگردیم باز به اون تعریف پژوهش که سوال چجوری ایجاد میشه، ناشی از مشاهده و اکسپوز هستش. ایجاد آتش میکنه که من پس این کاری که میخوام انجام بدم و برم دنبالش ببینم چجوری بهتر. کاری که انجام دادیم دوباره سوال ایجاد میکنه و این پروسه یادگیری همینجور ادامه دار خواهد بود. نتایج پژوهش رو پرسیدین از من، جزء سوالاتی بود که چه حسنی داره. اول از همه برای شما دستاورد داره، به عنوان یه پژوهشگر ایجاد توانایی میکنه و در حقیقت اعتماد به نفس شما رو بالا میبره. یه تشکر دیگه بکنم ازتون که باعث شدیم من برم خاطرات 20 تا اندی سال پیش رو بیارم بالا و براتون اینجا بذارم، فقط به عنوان کسی که مسیر رو رفته و بگم که چقدر این مسیر در انتها و حتی خود مسیر شیرین هستش. ببینید شما هر موفقیتی که براتون پیش اومد، قبولی تو کنکورتون و موفقیت‌های دیگه، اینا ماندگارن. تو این دورانی که همه به دنبال این هستن که سطح دوپامینشون بره بالا، سروتونین بره بالا، حالا با چیزهای سنتتیک یا با چیزهای دیگه، اینا واقعا میتونم به عنوان کسی که تجربه کرده بگم که بالا برنده بسیار خوب و ماندگار و ساستین ریلیز هست براتون. وقتی برگردیم به اون خاطرات به همون اندازه‌ای که روز اول اون دستاورد داشتیم، براتون شیرین و قشنگ هستش. اینجا شیشان گرد همایی دندون پزشکی ایران تو اصفهان بود. من اولین بار بود سخنرانی داشتم و حالا واقعا خدا خواست موضوع مورد علاقه و پسند اونها قرار گرفت و شده بود سخنرانی برتر که باعث شد انگیزه های من تو مراحل بعدی بیشتر بشه. افزایش مهارت ارائه خدمات رو شما یاد میگیریم. من یادم میاد که ما اولین کنگره‌ای که من رفتم در دانشگاه علوم پزشکی بابل همدان بود. بابل واسه خودش یه غرفه داشت مجلاتی که دانشگاه ارائه میداد رو اونجا گذاشته بودم، پمفلت های مختلف که چه کارگاه هایی در طول سال برگزار شده اونجا. خب ببینید اینا همه اکسپوژر بود، قرار نبود که ما به عنوان یک دانشجوی 20 ساله که تازه علوم پایه دادیم بخوایم اول از همه ارائه دهنده باشیم، ولی میدیدیم یعنی اکسپوژر میده چقدر جالب میتونن اون چیزی رو که دنبالش بودن و به دست آوردن رو ارائه بدن و اینها همه یادگیری رو به همراه داشتش. آشنایی با کار گروهی یه مسئله خیلی مهم هستش که ببینید اون موقع دفتر کمیته تحقیقات اصلا فعال نبود دانشکده دندون پزشکی. 2-3 سال قبلش چرا بچهای فعالی بودن، بچه‌ها فارغ التحصیل شده بودن و ما عملا محلی رو برای دانشکده دندون پزشکی نداشتیم و اکثر جلسات توی کمیته تحقیقات مرکزی برگزار میشد. خیلی چیزا از بچه‌ها یاد گرفتیم گذشت میخواد، قدردانی میخواد. خیلی وقتا این که حالا ما توی این مقاله چقدر تلاش کردیم، من چرا اسمم اول نباشه، من اسمم اول باشه، من ارائه دهنده باشم. این گذشت‌های اولیه که انجام میشه تو کارهای گروهی کارا رو قوی‌تر میکنه. یعنی اینکه با هم وقتی تقابل داریم اینو یاد میگیریم که خیلی مهم هست. بعداً توی کار عملیتون تو کلینیکتون یاد میگیریم که خب چیز کاملی نیست. بله مثلا شما با متخصص اندو، با متخصص پروتز، من نوعی به عنوان متخصص پدیو در ارتباط خواهم بود. اینطور یاد میگیرم چطور کار گروهی رو به یه نتیجه واحدی برسونم. مطمئنا تقابل‌های متقابلی با هم داریم، حرف‌ها چجوری زده بشه که یه موقع دلگیری ایجاد نشه و کار گروهی یاد گرفته میشه. افزایش مهارت برنامه‌ریزی. من خودم هم دانشجو بودم، میدونم که چقدر رشته‌ها، حالا همه رشته شما از بهداشت بگین، پرستاری، دندون پزشکی، حالا یه مقدار علوم پزشکی و دندون پزشکی فشرده تر هستن. هر بچه‌ای البته در رشته خودش اگر بخواد که موفق بشه و تا انتهاش بره و نیاز به تلاش داره و مطمئناً اون هم سخت هستش. ولی وقتی اگر شما تصمیم گرفتین که در کنار چیزهایی که آموزش می‌بینیم پژوهش رو هم داشته باشه، اول از همه باید برنامه‌ریزی خوبی داشته باشین. ببینین تو این راه من خیلی بچه‌ها رو دیدم که وقتی وارد کمیته تحقیقات شدن یه مقدار درسشون رو ول کردن. چرا؟ چون لذت بخشه. من به شما گفتم واقعا این مسیر لذت بخشه و شما رو زود به نتیجه میرسونه نسبت به اینکه بخواین کلینیسیان بشین 6 سال یا 7 سال دانشجوی پزشکی باشین طول بکشه، تازه کلینیسیان که میرین تر.
اینا ارائه خدمات شما خیلی دیرتر دیده میشه تا اینکه یه پژوهشی رو داشته باشین و این جذابه، جذب کننده است، ولی شما باید تنظیم بکنین که کی باید بیاین و کی برین سراغ درستون، کی برین برای کمیته تحقیقات. الان دوستتون دیدم که پیام دادم برای حضور غیاب، من یه کم ساعت دستم ممکن در رفته باشه، اگر صلاح میدونین من تا 10 و 40 دقیقه ادامه بدم که نیم ساعت بشه و بعد حضور غیاب انجام بشه. دیدم سوال بچه‌ها هست، خانم خورشیدی بگین اگر میخواین تا 10 و 35 صبر کنیم، اگر حوصله بچه‌ها سر رفت یا خسته شدن و شما صلاح میدونین حضور غیاب انجام بده. ولی طبق برنامه قرار بود که 10 و 40 دقیقه من حضور غیاب بکنم. اگر میخواین حضور غیاب انجام بدین لطفاً پیام بدین وگرنه من ادامه بدم. خب من پیامی ندیدم، ادامه میدم یه 5-6 دقیقه دیگه تا خانم خورشیدی به من دستور بدن که من قطع بکنم و حضور غیاب انجام بشه. داشتیم در مورد تعادل میگفتیم، جلسات متعددی گذاشته میشه و میگم جذابه. تجربه شخصی خودم بذارم، من حقیقتش وقتی که علوم پایه رو دادم، اولین کنگره‌ای که کنگره همدان بود رو میخواستم شرکت بکنم و پوستر داشتیم، اینجا عکسش هم هست. پوستر اون موقع کاغذی بودن، شبیه کاغذ دیواریایی که قبلا ما تو مدرسه درست میکردیم. حالا یک تفاوت کوچیکی داشت که معمولا پرینت میگرفتیم متن و بعد اون پرینت ها رو میبریدیم و حالا میذاشتیم روش به جای اینکه حالا با دست نوشته بشه. دلم میخواست حتما برم، در این حال برام امتحان رزیدنتی و استرکت شدن هم همون موقع خیلی مهم بود. نگم استرس نداشتم، استرس داشتم، پاتولوژی حذوی داشتیم که خب نمرش برام مهم بود و تصمیم گرفتم برم. از 2 هفته قبلش تقریبا یه دور اینو خونده بودم، کتاب پاتولوژی رو با خودم برده بودم، جزوه رو برده بودم، میرفتم تو سمینار، برمیگشتم تو اتاق یه مقداری میخوندم، تقسیم کرده بودم که تا برگردم. من فکر میکنم مثلا ما جمعه برمیگشتیم، شنبه امتحان بود که یه بار دیگه بخونیم که بعد مثلا بعد از ظهر جمعه یه دور دیگه بتونم این رو بخونم و خدا رو شکر امتحان رو خوب داده بودم. و یا مثلا اینجا عکسی گذاشته ولی با ما اومده بودن بچه‌های دندون پزشکی، چون کنگره علوم دندون پزشکی بود و یه اتوبوسی که پشت میبینین ما رو برده بودن و حالا غیر از خود کنگره خیلی چیزای برنامه‌های تفریحی بعد کنگره گذاشته بودم و انگیزه خیلی خوبی بود برای بچه‌ها. حالا پیگیری کنین ان شاءالله که ساری با اومدن دکتر غلامرضایی هم که علاقمند هستن که کارگاه‌ها و کمیته‌های دانشجویی فعال‌تر بشه، ان شاءالله این امکانات رو بذارن و برای شما هم راحت‌تر بشه. یه حسن دیگه آشنایی با محیط‌های جدید و بزرگتر هستش. من یادم میاد بعد از این که ما سخنرانی ها رو صبح داشتیم، چون عضو کمیته تحقیقات بودیم، تو غروب یه نشستی داشتیم، یعنی با تمام کنگره مسئولین کمیته های تحقیقات. مسئول کمیته تحقیقات ما هم با ما اومده بود از علوم پزشکی بابل و بچه‌های خیلی فعال کمیته بابل و همه شهرهای دیگه اومده بودن و ساعت‌ها در مورد که چه کارهایی میخواد کمیته انجام بده، اونه که میگفت ما این کار کردیم، این نتیجه رو گرفتیم، چه مشکلاتی داشتیم و سرپرست کلی که در تهران بود هم بود، راهکارا رو میگفت، ایده های جدید میومد، میگم واقعا هدف‌های بعدی نوشته میشد و خیلی میتونه کمک کننده باشه براتون. اینجا گفتم آشنایی با محیط‌های جدید و بزرگتر. من تو کنگره اصفهان یه خاطره‌ای دارم که دانشگاه اصفهان یه ویدیو کال گذاشته بود، فکر نمی‌کنم زنده بود، فکر کنم ضبط شده بود. شما بعید میدونم با دایالاب آشنا باشین، ولی زمان ما یک اینترنت کم سرعتی که دینگ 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 صدا میداد مثل صدای تلفن، شما تلفن خونه‌تون اشغال میشد، وصل شدنش بسیار سخت بود و اون موقع حالا با چه وسیله این، چون ایمیل واقعا نمیشد اون حجم رو که انجام داد، یه فیلم تصویری از پیش ضبط شده از دکتر ترابی نژاد گذاشتن. بچهای دندون پزشکی فکر کنم همه با دکتر آشنا باشن. دکتر الان استاد تمام دانشگاه لوما لیندا کالیفرنیا هستن، کتاب رفرنس شما رو با آقای دکتر والتون نوشتن. اصلا برای ما که حالا مثلا دانشجوی ترم 3 بودیم خیلی جالب بود که اصلا ندیده بودیم یه همچین چیزی که یک کسی که مثلا تو آمریکا داره میاد
تجربیاتش رو میگه که من چجوری درس خوندم و آقای دکترم از کسایی هستن که بنیانگذار MTA هستن، یعنی خودشون MTA رو طراحی کردن، در ترمیم سوراخ‌های ریشه استفاده کردن و بسیار آدم بزرگ و چهره سرشناسی هستن. برای ما به عنوان دانشجو خیلی جالب بود و خیلی چیزا یاد گرفتیم. در نحوه درس خوندنش آقای دکتر گفته بود من زیاد درس نمیخوندم، یعنی اینجور که البته میگفت تقریبا روزی 10 ساعت رو میخوندم، میومدم خونه، حالا یه استراحتی میکردم، نمیدونم ناهار میخوردم، تا 12 بیشتر درس نمیخوندم. یعنی از جملاتی که یادم میاد در مورد مسیر درس خوندنشون تو دانشگاه تهران بودش و میگم این باعث میشد با یه محیط بزرگتر، تازه در اون دوره زمانه که خیلی سخت بود ارتباط برقرار کردن با کشورهای دیگه، خیلی حسن خوبی بود. دوستاتون خواستم اتصال شبکه‌های جهانی رو هم بگن. باز میگم برمیگردم به پیامک دوستتون آقای عابدی که گفتن تجربه همکاریتون با اساتید خارج از کشور که بتونم جز خوب. خب ببینین به دو دسته تقسیمش میکنم، داوری‌های بین‌المللی و در حقیقت ارتباط با اساتید خارج از کشور برای چاپ مقالات توی مجله‌های مختلف هست. من اینجا در حقیقت دارم مسیر خودم رو میگم. صدا نداریم؟ اینجا که صدا رو نشون میده، اگه صدا نداریم به من بگین. خب باشه من ادامه میدم. ببینین بعد یه مدتی که شما توی یه هیته کار میکنین، برای شما خود مجلات توی ایمیلتون درخواست میدن که بیاین و داوری مقالات ما رو انجام بدین. برای من مسیر پژوهشی رو، چون میگم باز دوستتون گفت که تجربه شخصی بگم، من به عنوان هیئت علمی که اومدم اینجا، خب سال 89 بود، 15 سال پیش بود، بچهای 88 هنوز وارد کلینیک نشدن و ما دانشجویی نداشتیم که بخوایم از تحقیقات خودمون توی دانشگاه استفاده کنیم. البته من خودم پزشکی رو خیلی دوست داشتم، رشته پریودنتال مدیسن رو خیلی دوست داشتم، ولی خب یه موهبتی شد که من با همکارای پزشکی ارتباط برقرار کنم. خب اونا خیلی واردتر بودن تو پریودنتال مدیسن، با اساتید داخلی یه لینکی زدم و بعد 1 سال و 1 سال و نیم که ما کار شروع کردیم، یک مرکز تحقیقات دیابت برقرار کردن که برای من خب خیلی خوب بود، خیلی چیزا یاد گرفتم ازشون و این باعث شد که توی هیته پریودنتال مدیسن مقاله خیلی داشته باشم تو مبحث دیابت، پری دیابت، نمیدونم بیماری‌های قلبی، لو برث ویت و تو این هیته. این باعث شد که مقالاتی هم که مثلا BMC برای من میفرستاد یا مجلات دیگه مرتبط با این باشه. پس این که شما وقتی توی یه فیلد بعدی مدتی کار میکنه، خود مجله میفرسته و یا میبینم که دانشجوها ثبت نام میکنن، یه جایی هستش و ثبت نام میکنن و درخواست میدن، به خیلی از مجله ها درخواست میدن که ما سی ویشون رو میفرستن و در ابتدای کار نیستیم. وقتی خودتون میگه اتصال شبکه جهانی، نیاز هستش که به یه قدمی جلو رفته باشین، به یه دستاوردهایی رسیده باشین که یه سی وی نسبتاً قابل قبولی داشته باشین، چند تا مقاله چاپ کرده باشین. بچه‌ها یه چیز دیگه من اینجا براتون گوشم، اینم من از آقای دکتر علیزاده یاد گرفتم، هنوز هم ما ارتباط پژوهشیمون خیلی قوی هستش. من هر چی سوال دارم باز میگم پژوهش، این که رفرنس بکنیم به اون سطح اولش این هستش که به کسایی که اکسپرت ترن، خب خیلی دکتر قوی‌ان، خیلی راه‌های مختلفی رو رفتن و اون آقای دکتر به من یاد دارن که من اگر داوری بین‌المللی کردم حتما توی ISI تو قسمت پابلون این ریویو رو ثبت بکنم، باعث میشه که تو اونجا دیده بشه، تو اون قسمت برای من هم بمونه، هم به عنوان سیویم و همین که تایید شده باشه. حالا این مراحلش رو اگر براتون سوال بود میتونین پیگیری کنین و ببینین که چجوری باید انجام بشه. مرحله بعدی این هستش که شما چجوری با اساتید کشورهای دیگه ارتباط برقرار کنید. ببینین من خودم تو لینکدین تازه فعال شدم، تازه پیج باز کردم، میگم 1 سال خورده‌ای باشه پیجم بود ولی پیج فعالی نبود. بازم الان خیلی با توجه به مشغله‌ای که دارم نمیتونم فعال باشم، ولی یکی از لینک‌هایی که من تونستم پروپوزال بچه‌ها رو با اساتید دانشگاه دیگه لینک بدم از طریق همین لینکدین بود.
یعنی پیدا کردم 2 تا راه حل داشتم که این که آیا موضوعی که من دارم کار میکنم، مثلا پریودنتال مدیسن، مثلا PRF، مثلا چه میدونم ساکت پرزرویشن، برم ببینم کیا تو این چیز موضوع کار کردم و با اونا سعی کنم لینک بشم، و یا نه اصلا از استارت پایان نامه دانشجوم پروپوزالی که میخوام بنویسم اول استاده رو دیده باشم، کاراشو دیده باشم و سعی کنم مسیر کاریمو ببرم به اون سمت، یعنی برم کاراشو ببینم، برای خودم یه سوالی مطرح کنم و اینجوری بعد از اینکه پروپوزال رو نوشتم براشون بفرستم. چون بچه‌ها وقتی شما مقاله رو می‌نویسی خب براشون سواله که اینا چجوری نکنه که از خودشون با توجه به پیشینه‌ای که ما از ایران بقیه دارن، چیزایی که شنیدم و چیزایی که انجام شده، چون تو مرحله پروپوزال وقتی باشون لینک بشین خیلی بهتره، سوالاتون رو میتونین ازشون بپرسین و بدونن که آقا اینا دارن کار میکنن واقعا، وقتی که رسیدین به مقاله بتونین ازشون کمک بگیرین، اسمشون باشه، بتونین تو مجلات بهتری چاپ بکنین. اینا در واقع ارتباطاتی بود که من تا الان، حالا ارتباطات محدودی که تونستم ارتباط بین‌المللی داشته باشم به این صورت بودش. دوستتون باز میگم به عنوان پروپوزال و به عنوان راهکار سوال دوستتون رو گذاشتم که انگیزه شخصی علمی من چی بود، تجربیاتم چی بود، که سعی کردم این وسط صحبتام در مورد تجربیاتم صحبت بکنم. بازم تشکر میکنم چون منو مجبور کردین خیلی فکر کنم که خب اول این راه کجا بود، چی شد که من رفتم. یک اصطلاحی هم هست، یه شعری هم هست که میگن قدم در نه که چون رفتی رسیدی، همان انگار که این ره را ندیدی. واقعا شد بگم یه چند دقیقه مجبور شدم چشمم ببندم فکر کنم که چی بود، اولش چطور شد که من اصلا استارت زدم. برگشتم به 24 سال پیش، به روز معارفه، من ورودی 80 دانشگاه دندانپزشکی بابلم. روز معارفه جذب کمیته تحقیق، اولین کمیته که جذب شده بودن، چون برای ما نمیدونم حالا معارفه شما چجوری بود، توی استادیوم دانشگاه که یه استادیوم بزرگی بود، همه رشته ها رو دعوت کردن، تمام ورودی‌های 80 از بچهای پرستاری، بهداشت، بچهای پزشکی، اولا اونجا همدیگه رو دیدیم، با خیلی بچهای پزشکی مثلا آشنا شدیم، اولین بار همکلاسی‌های خودمون رو دیدیم و همه تشکل‌ها اومده بودن خودشون رو معرفی می‌کردن، گفتم ما این فعالیت رو انجام میدیم، ما این دستاوردا رو داشتیم، نمیدونم بیاین با ما عضو بشین، ما این کارا رو میکنیم. همون موقع یادم میاد که میگم چون اینترنت مثلا چیزی بودش که به سختی به دست میومد، گوشی تلفن نبود، مثلا یکی از آپشن هایی که کمیته تحقیقات داده بود این بودش که شما میتونید از سایت دانشگاه وقتی که با عضو کمیته تحقیقات هستین با این چیزی که ما تو پکیج گذاشتیم میتونید نیم ساعت رایگان استفاده بکنین. یعنی هر کسی سعی کرده بود که میگم اون ارائه خدمات رو هم بچه‌ها یاد گرفته بودن، سعی کردن که اون کمیته خودشون رو مهمتر و دستاوردهاشون رو جدیدتر ارائه بدن. از من انگیزه رو پرسیدین، دیدم تا اینجا به انگیزه ای نرسیدم، باز عقب‌تر رفتم دیدم این برمیگرده به اون شاید خانواده و شاید مادر من، چون مادر من معلم هستم، معلم جامعه شناسی بودن و خیلی علاقه‌مند بودن برن سمینارهای مختلف، وقتی می اومدن از اینکه سمینار اینجوری بود و خیلی هم براشون مهم بود که بچه‌ها مثلا تو اون تایمی که نیستن همه چیزشون سر جاش باشه، نمیدونم با خاله، با افرادی که معتمد بودن هماهنگ کنن، تو اون تایم بیان خونه ما یا ما بریم. و دیدم خب پس من میتونم به بچه‌ها یه چیز بزرگتر و مهمتری رو بگم، اذیت مهمتری توی پژوهش داریم و اون تربیت غیر مستقیمه. ما هیچ وقت نداشتیم که مثلا بیام مامان بگم پژوهش خیلی خوبه یا این کار خیلی خوبه و حالا ایشالله همتون بچه دار میشین، وارد زندگی میشین، میبینیم که این تربیت غیر مستقیم خیلی، این که شما رو ببینید مادر من یا پدر من سرش همش تو گوشی نیست، شبا که داره میخوابه 2 تا کتاب داره میخونه، 2 تا چیز جدید میخونه، پس این ذهن پویا و جستجوگر رو داریم به یه نسل دیگه منتقل میکنیم. این رو هم خواستم شاید به عنوان مهمترین مزیت پژوهش بهتون بگم که میتونه توی نسل آینده هم براتون مهم باشه. بچه‌ها هر وقت خسته شدین به من بگین، من البته اسلایدام خیلی زیاد نیست، حضور غیاب رو میخواین انجام بدین و یه 5 دقیقه استراحت داشته باشیم، خوبه میخواین ساعت 11 ادامه بدیم بقیه رو. موافقین؟ میخوایم من یه 5 دقیقه تصویر و صدا قطع میکنم تا ساعت 11 شما حضور غیاباتون انجام بشه، من دوباره 11 بس میکنم.
بپرسین با هم شروع بکنیم. اول من تو این وقت استراحت دیدم که هی در مورد سوال صحبت کردم ولی وقتی ندادم به شما که سوالاتون رو بپرسین، که دوستاتونم دستشون است که برده بود بالا و من ندیده بودم. اگر سوالی دارین تا همینجا میخواین از الان بپرسیم بعد ما شروع کنیم، که چون شما رو هم نمیبینم که در رو باشیم و سوالاتتون رو بپرسین. اگر سوالی دارین من ممنون میشم سوالتون رو بپرسین بعد من شروع کنم. فکر میکنم که دوستانتون سوال دارن. خانم نیاز دستشون رفتش، من اینجا دیگه دوباره دست رو نمیبینم. بچه اگه سوالی دارین میخوایم پس تایپ بکنین که بعد بتونم من جواب بدم. اگه سوالی نیست ادامه بدم، اگه سوال دارین که تایپ بکنین همینجا من بخونم. من ببینم شروع کنیم. سوالی نیستش انگار. اگر بود که بچه‌ها پس هر سوالی دارین تایپ کنین، من سعی می‌کنم وسط صحبتام هم ببینم. نمیدونم حالا دستام مال سوال بود یا اینکه که می‌خواستین حضورتون رو اعلام بکنین. سوالی نبودش. خب رسیدیم در مورد انگیزه گفتیم، در مورد اکسپوژر قبلا صحبت کرده بودیم که چطور اکسپوژرمون رو بیشتر بکنیم. اون موقع ما میگم هنوز دفتر کمیته تحقیقات نداشتیم توی دانشکده ولی یه بیلبورد داشتیم و مسئولیت اون بیلبورد رو من به عهده گرفته بودم. از همون اول من به زبان انگلیسی خیلی علاقه‌مند بودم و یادم ضرب المثل‌های انگلیسی که جالب بود و مثلا داستانی پشتش داشت رو می‌نوشتم تو بیلبورد می‌ذاشتم. یه چیزای کوچیک تحقیقاتی. دوستم خانم دکتر مهشید مازندرانی که الان گرگان تشریف دارن و واقعا همراه من بودن و اگه نبودن واقعا شاید این مسیر انقدر راحت‌تر پیش نمی‌رفت. اونم مطالبی میذاشت و خیلی وقتا مثلا اساتیدی که کلاس داشتن، چون کلاسای ما اینجوری بود که روبروی آموزش بود و تو یک محلی بودش که محل که بیلبوردها زده میشه. خیلی وقتا استاد قبلی بیان اونجا قدم میزدن قبل از که برن تو آموزش میخوندن. این تشویق میشدیم. خیلی وقتا میگفتن اوه چه مطلب جالبی، یا بچه‌های سال بالاتر میخوندن، یه موقعی سوال پیش میومد. این چیز به این سادگی یک تشویق اولیه برای ما بود برای ادامه کار. در مورد پنفلت هم بهتون گفتم چون دوستاتون خواستن که در شروع کار تحقیقاتی رو من بگم. من قبل از علوم پایه از توی همین پنفلت ها از همون روزهای اول که ترم 1 بودیم که میرفتیم کمیته تحقیقات علوم پزشکی و بچه‌های پزشکی علوم پزشکی کلا بودیم، پنفلت ها رو میدیدیم. بعد که حالا کلاس ها گذشت و مثلا بیوشیمی داشتیم و چند تا درسای علوم پایه، من با یکی از استادای بیوشیمی احساس کردم که خیلی خوب درس میدن، خیلی خوب پاسخگو هستن. تو این پنفلت ها دیدم که یه موضوع رو مطرح کرده بودن که من و دوستم خانم دکتر مازندرانی رفتیم و کلا عنوان رو داده بودن و ما رفتیم و یه موضوع رو گرفتیم و استارت زدیم. آقای دکتر محجوب که خیلی زود هم فوت کردن و واقعا تو این مسیر هر سوالی که ما داشتیم پاسخگو بودن، جواب میدادن وقت و بیگاه، مخصوصا برای ارائه‌ای که مثلا تو اصفهان همدان داشتیم. خیلی من سوال داشتم. همین که بچه‌ها یک تجربه دیگه هم به شما بگم، وقتی یه ارائه دارین، حالا چه پوستر چه اصلا ارائه معمولیه، تو داخل کلاس سعی کنین که سوالاتی که ممکنه طرف مقابل براش پیش بیاد از قبل پیش بینی کنین. یعنی من یادم قبل از که برای سخنرانی برم چندین بار متن خونده بودم، فکر می‌کردم خب حالا اینجا چرا اینجوری شد، شاید این بخواد این سوالو بکنه. چون که وقتی شما به عنوان سخنران میرین تو پنل‌ها حتما شرکت کردین، آخرش هستن که سوال میپرسن و اگر خب شما مسلط باشین خودتون خیلی راحت ترین، تازه نخواین اونجا فکر بکنین که جواب چی هستش. و میگم تو این مسیر خیلی مزاحم آقای دکتر شدیم و واقعا تشویق‌های آقای دکتر هم خیلی به من کمک کردش. میگم ما بعد از اینکه خب لوح تقدیر رو از اصفهان گرفته بودیم، یه نامه خیلی ساده به دانشگاه و بعد دانشکده زدن دکتر و دو تا نامه تشویقی دانشگاه زده بود و چیزی هم داده نشده بود، ولی همین 2 تا نامه
که دکتر ذکر کرده بودن. خب من همزمان داشتم نفر اول علوم پایه دانشکده شده بودم، نهم کشوری. خب اینم بر من خودش انگیزه بود که خب پس من تعادله رو تونستم برقرار کنم. تو اون نامه هم دکتر عسکری که اون موقع رئیس دانشگاه بودن و هم معاون آموزشی زدن طبق نامه‌ای که دکتر محجوب خواستن ما از شما تشویق بر عمل میاریم و این باز انگیزه ها رو بیشتر کرده بود. حالا با دوستانتون از من خواستم مشکلات رو بگم. عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل هست. شما هر کاری رو شروع کنید میبینید الان که بعضی از دوستاتون وارد کلینیک شدن با مشکل مواجه میشه. اصلا اگر مشکل نباشه تغییر نیست. اگر که شما مشکل رو نبینیم یادگیری رو نخواهیم داشته و این حس کمالگرایی مخصوصا بچهای دندون که خیلی کار عملی دارن و شاید روزهای اول دلشون میخواد بهترین ترمیم رو بدن، بهترین کار رو انجام بدن، یه مقداری باید بیاریم پایین‌تر. نمیگم تلاش رو نکنید، تلاشتون رو انجام بدین، سوال داشته باشین، ولی بدونین که مسیر اوله. یعنی قرار نیستش که شما مثلا اول اندویی که میکنید مثل متخصص اندو باشه و متخصص اندو هم خیلی وقتا براش پیش میاد پرف کنه. تفاوتش اینه که اون مسیر رو یاد گرفته که اگر پیش اومد چی کار بکنه. خدا رو شکر اینجا هستن استادا کمکتون میکنن و استرساتون کم میشه. اینم پژوهش هم مثل کارهای دیگه با چالش‌های همراه هستش که باید از اول باهاش آشنا باشید. این بهتون کمک میکنه که دلسرد نشید. اول از همه همون عنوانه، خود پیدا کردن یک عنوان تو این دوره که خیلی از پژوهش‌ها انجام شده، پژوهش‌ها مقالات می‌بینید ساعتی هستش و شما تو یه کاری دارین شروع میکنین، یکی از مهمترین چیزی که همین الان به شما بگم ثبت اون عنوانتون و پروپوزالتونه، مخصوصا تو سیستماتیک ریویو. چرا؟ چون شما مخصوصا وقتی تو سیستماتیک ریویو تو میرین تو پریزما و مینویسین آقا من در تاریخ فلان اینو شروع کردم، دارم شروع میکنم، پروپوزالتون رو اونجا ثبت میکنین. موقعی که دارین مقاله می‌نویسین دارین رفرنس میدین، میگین من قبل از بقیه شروع کردم و باید سعی کنین که مثلا کارهای ریویو زودتر تموم بکنین که موضوعتون از اون جدید بودن نیفته. خیلی وقتا عنوان شما خیلی میگردین که عنوانی به نظر میاد خب حالا با استادتون میاد اونم وقت میذاره، یه سرچ وسیع میکنی، یه عالمه وقتتون میره، میرسیم به کارهای بالینی و میبینیم نه قابل اجرا نیست، یا نه اصلا میرسیم کارهای آزمایشگاهی زنگ میزنیم متخصص بیوشیمی، متخصص ایمونولوژی میگه که الان با این مشکلات ارث این کیت وارد نمیشه، یا نه اولش میگه کیت وارد میشه. ما میایم پروپوزال رو مینویسیم. من یادم میاد که ما آقای دکتر ایدی نمیدونم میشناسین یا نه، دانشجویان خیلی قدیمی هستن، الان خودشون متخصص پریو شدن، رفسنجان هستن، با من پایان نامه داشتن. ما اومدیم ریل تایم پی سی آر رو پی جی رو می‌خواستیم بررسی بکنیم در افرادی که مشکلات قلبی دارن. خب اول نوشتیم، رفتیم پیش دکتر رفیعی گفتش یکم سخت هست ولی قابل اجرا هست. ما نیاز داشتیم که خود باکتری پی جی که باکتری مرده هست به عنوان پرایمر داشته باشیم، چون میدونیم باکتری های بی‌هوازی باکتری هایی هستن که کششون سخته، در نتیجه هر جای هر آزمایشگاهی انجام نمیدن و توی ساری هم ما خیلی نتونستیم با همکار باکتری بتونیم تقابل ایجاد بکنیم کشت اینا رو انجام بدیم. و دکتر رفیعی گفت نه اگه یه باکتری مرده من داشته باشم که هستش من پرایمر رو میتونم بسازم. خب آقای ایدی هم اون موقع امتحان رزیدنتی داشتن دیگه، خیلی به تکاپو افتادیم که موقعی که باکتری میخواست بیاد باکتری نبود و مشکلات اینجوری پیش اومد. خوردیم توی بعضی پایان نامه‌ها به کرونا، بعضی موقع مشکل هزینه ایجاد شد به خاطر وارد کردن مواد. مثلا توی ایران شما یه سری مشکلات علاوه بر سایر افراد دارین که مسئله وارد شدن وسیله آیا هزینه اون موقع تغییر میکنه. یعنی کاری که ما میکنیم تا زمانی که بخواد پژوهشی پول ما رو بده، اما اول میریم میخریم کیتو بر دانشجو که نیفته با مشکل. میخوایم بذاریم که مثلا تا برسه به کار آزمایشگاهش 1 سال خورده‌ای برای تست اصلا ممکنه وارد نشه بعد از تصویب طرح، و یا اینکه اصلا نتونیم با اون هزینه که تصویب کردیم طرح رو بتونیم پیش ببریم. تو کارآزمایی بالینی تو این 15 سالی که من تو دانشکده حداقل مسئول اجرایی کارهای تحقیقاتی خودم شدم، یه مقدار بیشتر با چالش
مواجه شدم و تقریبا بگم از امسال تصمیم گرفتم فعلا کارآزمای بالینی نگیرم تا ببینم که به کجا میکشه، چون یکی از هم دوستای شما اومدن کارآزمای بالینی گرفتن و مجبور شدیم مثلا موضوع رو عوض کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه مریض نمیومد. یعنی یه مسئله دیگه ریزش بیماران هستش، بیماران مراجعه ممکنه نکنن، در حالی که 2 سال پیش یکی دیگه از دانشجوها همون بیمار رو تقریبا با موضوع مشابه رو تونسته بود راحت تر بیاره. مسئله اقتصادی باعث میشه که اومدن رفت آمد رو مریض قبول نکنه و اولویت‌های دیگه ما نمیتونیم مریض رو مجبور بکنیم. عدم دسترسی به فول تکس دانشگاه که این تقریبا دانشگاه رفت که باشه فول تکس تا الان نشد که مقاله ما دسترسی نداشته باشیم و برای پژوهشی بفرستیم و فول تکس رو برای ما پیدا نکنن. یه گله من اینجا بکنم، مشکلی که ما مواجه میشیم یک موقع‌های دانشجو میاد و ما مواجهیم با بی‌انگیزگی دانشجو. این اکثرا برای پایان نامه‌ها پیش میاد موضوع رو میره تا 2 سال دیگه. چند تا مشکل پیش میاد. من که گشتم موضوع رو پیدا کردم اون روز فرشم، یعنی وقتی استارتش زده بشه و هی در تقابل با من باشه من میدونم این ماجرا چی بود. ولی بعد 2 سال که بعد با عجله دانشجو میخواد بیاد بگه من میخوام فارغ التحصیل شم، من میخوام برم نه نتیجه خوبی میگیریم، نه اینکه چیزی که دانشجو میخواد در میاد، نه چیزی که من میخوام در میاد. و البته یه طرفه نرم گاهی از اوقات ممکن کمکاری از طرف ما باشه، ما خیلی اساتیدی باشیم که کمک نکنیم، یکم دانشجو به چالش بیفته. و یه موقع‌هایی چون کار گروهیه، همین که به شما میگم مثلا پایان نامه یا اصلا تحقیقاتی که میگیریم وصلیم به بیوشیمی، وصلیم به یک قارچ، وصلیم به گروه داروسازی. ممکنه این تقابلات ما البته گفتم کار گروهی همین جایی که یاد میگیریم، چون بعدا هم باید کار گروهی داشته باشیم. این مشکلات کار گروهی رو باهاش ممکنه که برخورد بکنیم. یه چالش دیگه بود که با خودم خیلی کلنجار رفتم که بهتون بگم نگم، خودتون برین تو این مسیر پیدا بکنین، چون یه مقداری از نظر حالا نگم عاطفی ولی از نظر روحیه یک چالشیه که متاسفانه وقتی شما توی یه مسیر قدم میذارین که یه کمی متفاوت تر از همکلاسیاتون اطرافیان باشین، این که بخواد تو مسیر همین همکلاسی ها یا اطرافیان یا اصلا از جاهای دیگه سنگ اندازی بشه زیاد هستش. اینو یادتون نره. من گفتم دومین مجله‌ای که من دومین تشکلی که جذب شده بودم تشکل دانشجوی ققنوس بود که علمی فرهنگی بود. بازم تشکر میکنم که منو بردیم مخاطرات. اون موقع رفتم گشتم مجله رو براتون اسکن کردم صفحه‌شو. در منطق ماشین دودی اگه بعداً سرچ کنین خودتون پیدا بکنین داستانش میاد. ولی به صورت خلاصه اینه که شما وقتی سرتون بیاد بالا، وقتی میخواین از نردبون بریم بالایی که دیده میشین، اون موقع است که بقیه میخوان نردبون رو بکشن. توی این متن نوشته بودش که متاسفانه در ایران، ولی اینطور نیستش، شما هر جایی بخواین فعالیت کنین. من خیلی از دوستانم هستن توی آمریکا هستن، توی اروپا هستن. این ذات متاسفانه بشر هستش که یه مقداری شاید به خاطر حسادت یا مسائل دیگه این مسائل رو داشته باشه. مثلا میگم دوستای من میگفتن که ما برای امتحانامون، برای وارد شدن به بخشامون چقدر مثلا با هندی‌ها و پاکستانی‌ها مشکل داریم یا با بقیه مشکل داریم. یه چیزی هست که فقط خواستم ته ذهنتون باشه که وقتی باهاش برخورد کردین فکر نکنین مشکل از شماه یا اینکه چیزای اینجوری. حالا توی راه حل ها سعی میکنم چیزی که به عنوان تجربه برای من بود رو بهتون بگم که چطور بتونیم با این هم کنار بیاین، ولی راهتون ادامه بدین و یه راه حل جدید پیدا کنین. خب بیاین در مورد راه حل مشکلات صحبت کنیم. اول از همه که ناامید نشین، همینه، کلا زندگی همینه. شما اصلا کار جدید بخواید شروع کنین، اصلا کار غیر جدید، شما بیا به عنوان دندون پزشک هر روز مواجهیم با چالش، با مریض جدید. هر مریض یک کیس جدیده، هر کدوم درست که در ذهن شما پژوهش رو داره برمیانگیزه، ولی خب همونقدر هم برای شما یه مقداری استرس، یه مقدار چالش، یه مقداری چیزهای جانبی هم خواهد داشت و باید بدونین که همینه، شما به دنبال حلشین. این موقع است که شما با اون تکاپویی که دارین به یه پیشرفتی خواهید رسید. کار گروهی گفتم مشکلات خاص خودش رو داره. راه حل من این که سعی کنین با دوستایی همراه بشین که
قبلا شناخت کافی داشتین، یعنی نیای استارتتون رو از کار پژوهشی باشه. دوستی با هم داشتین، قبلا شناختین، با هم سفر رفتین. گفتم باید آدما رو توی سفر، توی کارهای گروهی آدم بهتر میشناسه. سعی کنین، چون یه کاری که هست خودش یه مقداری وابسته میشه به اون طرف مقابل، سعی کنین کارتون رو زمانی گروهی بکنین که اون طرف رو خیلی میشناسین و هر دو راضی باشیم. ما از کار گروهی واقعا نتایج خوبی داشتم، بچه هم راضی بودن. یعنی یه موقعی من پیشنهاد دادم بهشون، 2 پایان نامه داشتم که خانم دکتر سیفی، خانم دکتر اقبالزاده آمریکا هستن، لوما لیندا دوباره رفتن دانشگاه ما، کارشون که تمام شد امتحانات آمریکا رو دادن و همونجا دوباره وارد شدن، تبدیل کردن و الان تو آمریکا کار میکنن. 2 موضوع که اینجا گذاشتم، ارزیابی اینترلیوکین 25 در افراد دیابتی و مبتلا به پریودنتیت بود. به دوستشون که خانم دکتر مثلا سیفی بود 35 داده بودن. خب اینا خیلی به هم کمک میکردن. یه روز این بود، یه روز اون نبود، یه روز 2 تایی با هم میومدن، چون خونگیری هم داشتن. یکی میرفت لوله های آزمایشگاه رو میبرد به توبا میرسون، به آزمایشگاه میرسون، یکی میومد مریضا رو معاینه میکرد. چون موضوعشون 4 گروه بود. یه گروهی بودش که سالم بودن از نظر دیابت ولی مشکل پریودنتیت داشتن، سالم بودن از نظر دیابت ولی کن مشکل لثه‌ای نداشتن. یه گروه دیابتیایی بودن که پریودنتیت داشتن، یه گروه دیابتیایی بودن که لثه‌شون سالم بود. یعنی 4 گروه بود. کار کمی نبود ولی خوب تونستن این پایان نامه رو جمع بکنن. خیلی به موقع، تقریبا فکر کنم 3-4 ماه قبل از اینکه زمان دفاع بشه کارشون تموم شد. خیلی قشنگ نوشتن و تحویل دادن که این هم مقاله شدش توی مجله، هم پابمد هم ISI و یه مجله خوبی چاپ شد. یه کار دیگه هم که تازه انجام دادیم و داره کارهای چاپش انجام میده، مسئله PRF بود و ساکت پریزرویشن که گفتم مشکلات کار با کارآزمایی بانی که چند سال پیش حالا تونستیم اینو جمع کنیم، ولی الان با مشکلاتی که بود تصمیم گرفتیم کار ختم بکنیم. اینا هم 4 گروه بودن، خیلی به هم کمک کردن. یکی لو لول بود، یکی گروه PRF بود، یکی مجموعه لو لول و PRF بود، یه گروهی بود که کاری نمی‌کردن. و وقتی بچه‌هایی بودن که همدیگه رو حمایت می‌کردن کاراشون راحت‌تر پیش رفتش و خیلی چیزها هم با هم یاد گرفتن. یه مسئله دیگه که به ذهنم رسید، می‌بینم بچه‌های فعال میان و یه کاری رو میخوان شروع کنن، از خیلی موضوعات سخت شروع میکنن. البته به عنوان پایان نامه شاید خود من از اساتید باشه که موضوع آسون نمیدم، کمی فکر کردم و می‌بینم که شاید کاری بود که ما خودمون هم انجام دادیم و این کار بهترین هست. الان من به عنوان یه راه حل به شما بگم، شاید بهتر باشه که کارهای تحقیقاتی رو جلوتر نوشته بودم، حالا زودتر دارم بهتون میگم، کارهای تحقیقاتی رو یک موضوعی بگیریم که خیلی خوب باشه، بتونین چاپ خوبی داشته باشیم و پایان نامه رو یک موضوع آسان‌تر و جدید، البته نه این چیزی که اصلا نتونین چاپ بکنید، حداقل تو اسکوپوس یک موضوع جدیدی باشه. حتی اگه پرسشنامه‌ای می‌خواید کار بکنید، سعی کنید یه موضوع جدیدی باشه تا بتونید به ثمرش برسونید. و اصلا پیشنهاد من این هست از کنگره‌ها شروع کنید، چون زود به ثمر میرسونه و تشویق به ثمر میرسه و شما تشویق میشین و انگیزه بهتری میده. یه کار دیگه دانشگاه بابل میکرد همون موقع که خیلی خوب بود، میومد لیست کنگره‌های سالانه دانشجویی رو چاپ میکرد. مثلا مینوشت امسال از این تاریخ تا تاریخ بعد در این دانشگاه‌ها با این عناوین کنگره، شما هدفتون مشخص بود، مثلا 6 ماه وقت داشتین، 1 سال وقت داشتین که برای اون کنگره یه موضوعی بگیرین. شما میتونین ریویو نراتیو بگیرین، میتونین یه کار پرسشنامه‌ای بگیرین، توی کنگره این رو ارائه بدیم و براتون در حقیقت یک انگیزه بشه. توی عناوین جلسات بعدی که جلسه فکر کنم 56 برنامه هوش مصنوعی دیدیم، من خیلی خوشحال شدم دیدم که خیلی کمک کنند از توی یادگیری همه چی و واقعا کار رو آسون کرده. ولی یادتون باشه بچه‌ها، یک وسیله فوق‌العاده برای فردی که تو اون مسیر ماهر هستش. من می‌بینم بچه‌ها میان، بعضی از بچه‌ها خب خیلی روکن، توی بخش هستیم میگن حالا ما دیشب یک شبه هم عنوان انتخاب کردیم، هم رفتم پروپوزال پایان نامه‌ام دادم به دانشجو. ببینید این چیز خوبی از آب در نخواهد آمد. یعنی شمایی که اگر برای خودتون سرمایه‌گذاری نکردین یا هی در تقابل با استادتون نبودین، مثل گوگل ترنسلیت، حالا نمیگم در اون حد
خیلی سطحش بالاتره، خیلی کمک میکنه، چون اصلا تو سرچ مقاله میتونین کمک کنی، تو نوشتن که واقعا بی نهایت داره کمک میکنه نوشتن مقاله که خب میان و حتما بهتون میگن. ولی این یادگیری قدم به قدمی که من دارم بهتون میگم فکر نکنین که آزاره. شما نیاز دارین به این که مثل همون کاری که ما میگیم آقا چرا کورتای دستی رو من باید یاد بگیرم تو برق، چون شما نیاز دارین که یه بار این تجربه رو کرده باشین که بعد بدونین چه زمانی وقتی کویترون کار کردین نیاز دارین کورت دستی رو هم بیارین. شما رو اکسپرت میکنه. اینم همینه، یادگیری این مسیر قدم به قدم، حتی با کمک هوش مصنوعی، حتی این قدم به قدمتون هم از هوش مصنوعی کمک بگیرین که خیلی کمکتون خواهد کرد، ولی بیس رو بدونین. در انتها من باز دوباره توی ققنوس که قدم میزدم یه مطلبی رو پیدا کردم که خانم دکتر مشید مازندرانی اون موقع نوشته بودن و درسی از پروانه بود. من خلاصش رو میخوام بگم که همین برمیگرده به این که شما قدم به قدم باید راه ها رو برین. در مورد پیله ابریشم بود که یه کسی نگاه کردید داره خیلی تلاش میکنه این باز بشه و اون پیله رو باز بکنه. من کمکش کردم پیله رو باز کرد و این هیچ پروانه نشد و شد یک پروانه ای که خزید و سالها نتونست هیچ وقت پرواز کنه. اینم همینه، یعنی شما برای خودتون سرمایه گذاری میکنین نسبت به یه دوست دیگری که حالا نگاه میکنین تو بالین هم همینه، نگاه کن این رفته درمانگاه چقدر زود به نتیجه رسید، چقدر زود تونست مطبش رو بزنید، چقدر زود پرمریض شد. این کرو آموزش رو هیچ وقت یادتون نره. صبر داشته باشین، شما هم خیلی پرمریض خواهید شد، شما هم کارهای پژوهشی خیلی خوبی رو ارائه خواهید داد، ولی که نیاز به یک مقدار صبر و تحمل داره. قبل از اینکه تموم بکنم خواستم تجربه خودم به عنوان هیئت علمی بگم. باز برگشتم دیدم که من موضوعاتی به عنوان هیئت علمی انتخاب کردم همه در کنار هم بود. همون موقع پرسشنامه‌ای هم داشتم، پرسشنامه‌ای که در مورد الان دکتر غلامرضایی اومدن دوباره مطرح کردن، همون سال 89 که ما اول اومدیم من بودم و آقای دکتر غلامرضایی و یکی از همکارای رادیولوژی که الان آمل هستن. خب وقت زیاد داشتیم که مثلا بشینیم و بحث کنیم. صحبت این بودش که برای بچه‌های علوم پزشکی ما یه واحدی رو بذاریم. همون موقع ما یه پرسشنامه رو من با چند تا بچهای کمیته تحقیقات طراحی کردیم و پرسش‌هایی که در مورد دندون لثه به صورت جدا هست، 2 تا پرسشنامه بود که هر دو مقاله شدن، مقاله اسکوپوس شدن و چاپ شدن، انگیزه شد برای بچه‌ها که جلوتر برن. یا یادم اومد گزارش مورد خیلی چاپ کردم، یعنی قبل از راه دانشیاری همه این قدم‌ها رو تک تک رفتم و بچه‌های فعالی مثل شماها خیلی کم بودن. بچه‌ها بودن ولی اونا هم خیلی یواش یواش داشتن کار می‌کردن، یعنی ما در کنارشون خودمون پروپوزال رو می‌نوشتیم، خودمون اصلاح می‌کردیم. خود من خیلی از این مسیر یاد گرفتم و الان خب خدا رو شکر خیلی بچه‌های فعال‌تری داریم که پروپوزالشون رو خیلی کامل‌تر می‌نویسن و همین. یعنی اینکه یه نکته دیگه در مورد کارآزمایی بالینی هم تو یعنی طبق این تجربه دست آوردم که کارآزمایی بالینی که مربوط به بچه‌ها بود، بچه‌های شعارش موبایل من که حتی اثبات کم کم شد، اجازه بدید من اینو وصل بکنم که قطع نشه. کارآزمایی بالینی هایی که مربوط به اطفال بود خوب جواب داد. میگم کارآزمایی بالینی که بزرگسال بود چون باید می اومدن تایم کاریشون رو میذاشتن برای خودشون، پدر مادرها معمولا سرمایه‌گذاری ندارن، ولی کارهایی که من با همکارای ارتو انجام دادم چون برای ارتودنسی فالوآپ های متعددی باید یعنی اون بیمار می اومد و پدر مادرها هر چی که بگم معمولا برای بچه‌هاشون انجام میدن. کارآزمایی هایی رو من خوب تونستم و الان دارم به نتیجه میرسونم که عملاً توی بچه‌ها بودن و خوب تونستیم اینا رو جمع بکنیم. در مورد راه حل اون چالشی که بهتون گفتم شاید بهتر باشه که خیلی وقتا مسیرمون رو عوض کنیم. اگر که به تقابل با دوستمون افتادیم دیدیم که کانکشن ما داره، در حقیقت کانتکت ما داره زیاد میشه، داره به اون کار ما ضربه میزنه، یواش مسیر رو عوض کنیم و سعی کنیم مووان کنیم، مسیر رو کلا عوض کنیم، خیلی به چالش نکشیم داستان رو و سعی کنیم ما یه کسی دیگه همکاری رو ادامه بدیم و نذاریم راهمون متوقف بشه و این پیش خواهد آمد و اگر که براتون پیش اومد خیلی نگران نباشید.
در انتها هم که بهتون بگم که یه نگاه کلی داشته باشین، چه حالا تو کار عملیتون، چه کارهای پژوهشیتون، از بالا سعی کنین نگاه بکنین و در مجموع ببینین اون شکستایی که به نظرتون میاد من تو ترمیمم داشتم، کامپوزیت اون نمیدونم مریضم خوب نشد، اون اندوم خوب نشد، پس من احتمالاً دندون پزشک خوبی نخواهم شد. اینجوری نباشه. یک احتمالا همتون البته دیدین، بیشتر از من توی اینستا میچرخین و مطمئنا دیدین یه سخنرانی از راجر فدرر که یکی از بازیکنان بزرگ تاریخ تنیس هست، دیدم خیلی خوشم اومد. حالا اگر اصلش رو پیدا کردین خودتون برین کامل گوش بدین. نتیجهش خیلی جالب بود. داشت میگفتش که من که جزئی از بهترین تنیسورها هستم، از 100% امتیازهایی که تا الان میتونستم به دست بیارم فقط 54%ش رو گرفتم. و این نشون میده که هیچ کسی در انتهای کار، نه در ابتدای کار، در انتهای کار نتونست تمامی اون موقعیت هایی که داشت 100% به نتیجه برسونه. و مهمتر از اون یه نکته رو گفت که اون امتیازی که میخواین به دست بیارین حد اکثر خودتون رو براش بذارین، ولی وقتی اون امتیاز رفت و نتونستین به دستش بیارین اصلا بر نگردین به عقب و فقط جلو برین و کاراتون رو ادامه بدین. در انتها تشکر میکنم از کمیته تحقیقات دانشجویی. بر من جمع کردن مطالب در زمان کوتاه یکم سخت بود، ولی منو به فکر واداشت. خیلی خاطرات رو مجبور شدم مرور کنم، شاید توی خود نقطه نظرهای خودم یه سری تغییراتی بدم و دوباره به من یادآوری کرد که در هر دوره‌ای که هستیم، تو هر جایی که هستیم، نیاز به بازنگری اون راهی که رفتیم داره تا بتونیم قدم‌هایی که در مسیرمون برمی‌داریم پویاتر باشه. آرزوی موفقیت دارم براتون و واقعا خوشحالم از صمیم قلب که پویا هستین و دنبال پیشرفت هستین. من در خدمتتونم، اگر سوالی هست بفرمایین که من پاسخ بدم. خواهش میکنم. من خوشحال شدم، واقعا خوشحال شدم که باعث شد که من حداقل یه بازنگری بکنم.